سلام بچه، خیلی خوش اومدیم به ویدیوی الستور دوید. بوم، هیچ نبود. خب بچه، امروز میخوایم بریم مغازه و چند تا چیزهای خوبشون رو ببینیم و قیمتشون رو بپرسیم. پس همین الان سابسکرایب کن، زنگوله رو بزن و کامنت هم بذار، لایک هم کن. پس پیش به سوی مغازه ها. خب بچه، همینطور که داریم میبینیم هنوز به مغازه ها نرسیدیم و باید راه بریم. عجب جای خوبی میشه. پیاده روی بهترین راهی است که میتوانیم وزنمون رو کم کنیم و خسته میشیم، ولی همینطور که من میخوام پیاده روی میکنه. پس بریم. خیلی خوب. بریم از این قرار بریم به یه بستن فروشی همینجا نزدیکه. عالی میشه. دنیای شکلات عجب جاییه. نگاه کن. خیلی خوب. قیمت این چند تومن؟ 700 تومنه. هادا میگه 700 تومن. چه خبر؟ ما که نمیخوایم اینقدر پول بدیم. آره بچه ها، پس بری. 1 2 3. بوم. بچه ها رسیدیم و فکر کنم بسته است. نگاه میکنین خیلی عالی. بریم یکی دیگه. انگار جلومون یکی داری. همینطور وایسین تا من بهتون نشون بدم. نگاه کنین شکموز. حتی چکش هم داری. خوبه. به مالا نگاه کنید. نگاه کنید ها داستانی ها قیمتاشون رو نوشته. نه اینجا ننوشته. ساک کن. بلوتوث چنده؟ رفت. ولکن ولک. سلام داشت، چطوری؟ خوبیه؟ عالی. خب آقا بلوتوث چنده؟ بستنی بلوتوث 145. بعدم میام. خدا. بچه خیلی گرون بود.
انقدر گرون شد دیگه نمیشه چه خرید. اصلا باید پولار پسنداز کنیم و چیزای خوب بخریم. همینطور که من دارم و نگاه کن اینجا هم ساعت رو زده. میگم اینا خوبه یا از اینا نگاه میکنید اینا یا همین. نظر شما چیه؟ فکر میکنی اون خوبتره؟ پس آره و بری بریم چند تا چیز چند تا جای دیگه. یه دلغک هم داریم اونجا. دارم نگاه میکنه مثلا کدوم خاریه فکر میکنه میخوام من بزنم، ولی این دلغک بوس میکنیم در میره. نه اینجا هم یه چیزی داده پاسایی آسوده. پس باید بریم جلوتر یا نگاه کنیم اینجا هم خوبه، ولی این ول کنیم اصلا. اینجا هم چیزهای خوبی داریم ولی پولم زیاد نیست. آخه یه قرون هم نداریم. این هم و سلام دادشم، چطوری؟ عجب کفشایی داری. سلام داشت مخلصیم. خدافظ. راستی میگم این چنده؟ چند؟ گرونه بچه ها ولش کنیم بریم. سلام میگفتم خب بچه ها میگم این چنده؟ چنده؟ چند؟ خب چندی اینا؟ اینا یکی 300 یکی 200 800 900 500. خیلی گرونه. پس خدافظ تا بعد. بچه همینطور که گفت گرونه و این جوراباش هم خیلی خوبه، بهتره که یه کم خوبتر باشه. حالا بریم نگاه کنیم. خب حسنی به جبهه رفته. حسنی نماز خون شده، نماز میخونه. آفرین. بریم اینا رو میبینیم. بوی خوبی اومد. فکر کنم از اونجاست داره چیزی میپذه. آره. سلام علیکم. میگم نگاه کنیم اینا خیلی خوب. اینم دوربینه. نگاه کنیم خیلی خوب. سلام علیکم. دستم شکسته. خب این چریت کرونا هست دیگه، بری کنیم چری میدن. خب بالا کدوم ها بخوریم. من چیزی ندارم. سلام. خب الان میگم چیه. براتون کدوم خوبتره. البته وایسا من پول زیادی هم نمیخوام بدم. نه عجب شکلاتیه. شکلات دیگه من میگم شکلات. شکلات فرق میکنه.
سلام در پشت گل. آره خوب هستی؟ عالیه. معرفی میکنه دوست خوبه. دوست خوب من بله. خب میگم این چنده، نگاه میکنی چه سیبیلایی داره. ببینیم چی هست. چی نیست. از این فیگورای بنتن هم داره. نگاه میکنید قیافشو. به به من بنتنم سلامت چه. آفرین خیلی خوب. تو هم قبول کردی گفتی آره درسته. من به خودم گفتم همه چی دارن این. الان میگه آشغالون بده فقط یه چی دارن. تمام کردیم حرف رو دیگه 3 نفری صحبت کردیم حرف رو تمام کردیم. من که همینجوری چی نخوام. باشه پس خودم میدم. نه که گفتیم یه چیزایی ببین و الان هیچ آقا باتمن چطوری؟ مردن کبوتیو خیلی خوبه. سلام علیک. جوابی نداد. سلام علیکم. ببینیم چه چیزهای خوبی داره. نگاه میکن انشالله هم این مرواریدان اصلا چی نمیشن خوبه. مروارید اینم گل داره. اینجا چیزایی میذاره لواشت دارن همه چیه. فقط گرونه میخوای چرا کادوه بیدی. بهتره یه چیزای کوچولویی بخوایم ارزون نشن. گرون که اصلا کجا گرون میخوره. این گولیه پوچ کوچولو این فکر کنم هم رنگه. چندی این 100 تومن گرونه. خب ببینیم دیگه چی داره. حالا من میبخشم ارزون میدم بهش بگم تخفیف بده. چیا داریم به کجا بریم کجا. نه اسپایکی نیستی بطمن میداره. اینجا چیزای خوبی نداره. سیب زمینیه در میاد. بفهم بچه کوچیکه خب حالا ما چه کنیم. اینجا یه چیز حالا چه چیزی خواهیم.
چیز خوب دارم ولی پول نمیرسه که مثل این 210 تومنه میگه 10 تا بازی ایرانی میگه 210 تومن نمیدونم چیه این چطوریه یک تا 10 نفر برا بچه کوچیکا برا تو یکم باک نفر الفبای آهن رو با این گولیا پشت 240 ما هم پول دارم ماشین کنترلی 750 تومن به ماشین کنترلی بدیم نه این 55 تومن فکر خودش نوشته 55 تومن بریم ببینیم خوبه سلام این چنده قابل تو نداره پولت کو پولو داریم بده 550 ها 550 550 میخوتی دست من نزد. فکر کردم نزد. 55 تومنه ببر بده خودش میزد اونجا میذاریم خب بچه همینطور که گفتم گرون میگه ولی آخه چه کنیم ببن میگم حتی آقا یه چیز کوچولویی هم هست این 70 تومنه 120 60 تومن پول اینه یا از این 70 تومن گرونه از گرونم گرون تره هیچ چیز خوبی نداره تقویم رو میگی من میگم خدافظ خداحافظ بریم بریم خب بچه میگم محیط نداشتم اینجا چی داره سلام علیکم مخلصی خب حالت چطوره خوب هستی عالیه چنده 105 گرونه آقا خیلی گرونه بریم از بستنی هاشون رو ببینیم اسپرسو چرا به اسپرسو 35 تومن میده خودم میرم یه دونه اسپرسو میخورم و دیگه بریم از جاهای دیگه خرید کنیم مثلا اصلا جاهای جدید نرفتم نه ولی فکر کنم اونجا خوبه نگاه میکنیم به
سلام بر رفقام، چطوری؟ خب سلام بچه، چطوری؟ خوبم. بچه این چطوری میگه؟ سلام چطوری؟ خوبم. تو چطوری؟ چه کارا میکنی؟ عالی هستی دیگه. آفرین. فقط یکم چیزاشونو ببینیم، مثلا اون آیا پادا چنده؟ 6 میلیون. این که از گرون هم گرون تر بابا. حالا بریم اون PS5 چنده؟ 32. 50 تومن نیست، فکر میکنم یکم ارزونه. خوبه ولی باید بکنی 30 تومن. 30 تومن خوبه. اصلا میگم 10 تومن میگه. نظر چندیه؟ 30 تومن بده برو. 30 تومن میدی، خوبه، دست بده. اگه من بعدا تونستم بخرم که میام، اگه فسیل نشدی میام. خدافظ. برو اون سرم ما 200 هفتیه. آره خدا. خدافظ. بچه اینا مالش خوب نیست. بچه بریم موبایل فروشی ببینیم چیا داره. این که نه اصلا خوب نیست بچه اینجا. بریم اینجا رو هم یه نگاهی ریز بکنیم. سلام، چطوری؟ خوبی؟ بچه ها نگاه کنیم، این چیزم خیلی خوبه. میگم خوبه. حالا اینجا آیرپاده. خوبی؟ ماشاءالله. خدا. بچه ها رفتیم و گشتیم، اصلا هیچ نبود، همه گرون هم که اینجا نه رزمی آموزش میده. اون یه تا بوکس تایگان. خب بریم آموزش ها رو ببینیم. نه چه آموزش میخوایم ببینیم؟ اینجا مغازه جدید زدی. بریم از اونجا هم چیزایی که دوست داریم آخر. عالیه. ایست برو. به نظر چه کنیم بریم اینجا دیم. آره اینجا چی داریم؟ هیچی نیست. اینا ول کنیم. بریم ببی خرید. این دار کیسشونه. کیس خوبی هم هست. ولی فکر کنم رنش کنم. سلام بر شما. میگم همون وای فای بوده. وای فای دانگل. خب داشت میگم از اونو یده. خب بچه گفت توی مغازه من ویدیو نگیر، برای همینم تو مغازش ویدیو نگرفتم، ولی اینا رو خریدم برای کامپیوترمون. خب حالا بریم به مغازه دیگه. یکی از دوستای خوبمه، پس بریم به مغازه.
به مالا خیلی خوبه. از اینجا دور میزنی میری اون وزدم میشه. اونجا هم خیلی خوبه تمیزه نبید. خب بچه بریم ببینیم چی شده. سلام بر دوست خوبم. سلام چطوری؟ داری ویدیو میگیری؟ داری لباسا رو جابجا میکنی؟ به به بچه ها نگاه کنی، داره لباسا رو جابجا میکنی. این چنده؟ اون 230 تومن. 230. به والله گرون آقا، به والله. این لباسا چطور؟ آن لباسا چطوری؟ اونم 300 تومنه. 300 تومن. به والله گرونه. حالا اگه زنهای بزرگ یا مردهای بزرگ بخوام بخورن گرون نیست، چون اونا پول دارن، ما که زیاد نداریم. ولی حالا ول کن، خریدیم چند تا دید. خدا فلسن. نگاه میکنیم اینجا PS موبایل داره. خب حالا بریم اون خب بچه امیدوارم که این ویدیو رو دوست داشته باشید و بای بای.